سلام، من بشیر بی‌آزار هستم و اینجا ترمینال شیشه است. مهمان امروز من یکی از چهره‌های شاخص و شناخته شده در علوم ارتباطات و سواد رسانه و متخصص این امر هست، استاد دانشگاه و دانش آموخته دکترای ارتباطات. سلام، خیلی خوش آمدید. بنده عرض سلام دارم خدمت شما و همه مخاطبینی که ما رو میبینن و میشنون. سلامت باشید. سواد رسانه چیه؟ ببینید، این کلیدواژه خیلی کلیدواژه پرکاربردیه و از شدت پرکاربرد بودنش در عین فراگیری ظاهریش ولی مظلوم هم هست، از جهت اینکه هم به سرعت داره در واقع اون درون مایه‌هاش تغییر پیدا میکنه، هم اینکه ما در اون ابتداییاتش موندیم. سواد رسانه‌ای تو نگاه اول در کلام ساده بخوام اشاره بکنم این هست که شما به عنوان مخاطب، این مخاطب میتونه رئیس جمهور باشه، میتونه نماینده مجلس باشه، استاد دانشگاه باشه، مادر بنده در خونه باشه، مخاطب توی خیابون و هر کسی که داره از این ابزارها و محتواهاش استفاده میکنه در قالب‌های رسانه‌ای باید بداند که چه چیزی می‌بیند، یک دروازه‌بانی بکنه و اون چیزی که می‌بینه بتونه تجزیه و تحلیل بکنه، پرسشگر دقیقی باشه، سواد شک کردن رو در واقع یاد گرفته باشه که با دیده تردید نگاه بکنه، سواد اعتماد کردن رو یاد گرفته باشه. همه اون چیزی که من رو هوشمندتر در مواجهه با رسانه میکنه ما بهش میگیم سواد رسانه‌ای. مختص به ما هم نیست، یعنی خیلی متاسفانه بحث سواد رسانه‌ای ایدئولوژیک سازی شده و فکر می‌کنیم که یک در واقع نگاه ایدئولوژیکی نسبت به حوزه سواد رسانه‌ای وجود داره، اما نگاه مسئولیتی هست، در همه دنیا هم هست و ما اتفاقا تقریبا یه چیزی هولوش 100 سال عقب هستیم از دنیا و دنیا به هر حال این ماشین رو خیلی زودتر به جا تو دنیا یعنی سواد رسانه‌ای این مفهوم و این عبارت وجود داره؟ بله وجود داره و هفته جهانی سواد رسانه‌ای و اطلاعاتی داریم و خب کشورهای قدری هم توی این حوزه دارن کار میکنن. حالا از آسیایی ها ژاپن سردم داره و داره خیلی خوب کار میکنه، هند داره خیلی خوب کار میکنه، عرض بکنم خدمت شما فنلاند، کانادا، کشورهای مختلف، استرالیا، خود یعنی آمریکایی‌ها. مردمشون یعنی من حالا یه سری سوالاتی همین میاد تو ذهنم و میپرسم. ما وقتی توی ایران راجع به سواد رسانه حرف میزنیم یک نگاه بالا و پایین انگار وجود داره که ما داریم به مردم، به مخاطب میگیم که تو بلد نیستی با رسانه مواجه بشی و باید بری یاد بگیری، یک ابزاری یاد بگیری که در مواجهه با رسانه بدونه که چی درسته چی غلط. اینو بقیه هم دارن این کارو میکنن. یعنی مودمایی که ما تو خونمون داریم آقای بیازار، ما میریم یه مودم میخریم میاریم، میریم یه اینترنت هم در واقع استفاده میکنیم. همین پروسه ساده‌ای که ما داریم انجام میدیم در امریکا وقتی میخواد انجام بشه تمام اعضای اون خونه‌ای که مودم توشه باید آموزش‌های سواد رسانه‌ای رو دیده باشن و الان سواد هوش مصنوعی و بعد بهشون اعلام میشه که شوراهای محلی بر این استفاده شما نظارت و کنترل هم دارن. یعنی میخوام بگم سواد رسانه‌ای در کانادا وقتی که وارد شده، میدونید با چه عنوانی وارد شده؟ اومدن پژوهش کردن دیدن که هیروها، قهرمان‌های بچه‌های کانادا که اکثرا در واقع مهاجر هم هستن و تمدن خیلی در واقع چارچوب داره مشخصی مثل ما نداره، نه قهرمان‌های بچه‌های کانادایی آمریکایی هستند برای مقابله با تهاجم فرهنگی آمریکا. این در متن در واقع و میان ورود پیدا میکنن به حوزه سواد رسانه‌ای اطلاعاتی با تاکید بر ستون فقراتش که تفکر انتقادیه، یعنی میگه بپرس، خلق قهرمان میکنه و غیره. بنابراین تصورمون، میگم اون نگاه ایدئولوژیکی که تصور میشود ما نسبت به سواد رسانه‌ای فقط در ایران داریم، میخوام بگم که اصلا اینطور نیست. ما در همایش‌های خارجی که داره برگزار میشه، چون به هر حال من در باشگاه یونسکو در ایران برای سواد رسانه‌ای هم فعال هستم، اصلا این واژه‌ایه که یونسکو سر دست گرفته، هر سال داره هفته جهانیش رو برگزار میکنه. فلزا این نیست که ما بگیم که ما در ایران میخوایم نگاه بالا به پایینی وجود داشته باشه، کما اینکه ما معتقد هستیم همونطور که در ابتدا اشاره کردم رئیس جمهور یک کشور، نماینده مجلس، ما داشتیم نماینده مجلس ما تحت تاثیر یک توییتی که خبر جعلی بود قرار گرفت، نطق پیش از دستور داشت،
از اون طرف هم داریم که رئیس جمهور آمریکا ترامپ تحت تاثیر یه خبر جعلی کنشگری میکنه. پس بنابراین سواد رسانه‌ای طبقاتی نیست که من بگم که مردم شما باید بدانید و اتفاقا آقای مسئول تو اگه ندونستی اشکال نداره. حالا لایه مسئولین یه تفاوت‌هایی هم داره، یعنی اون باید فرامتن رو بدونه، بفهمه که آنچه که امروز داره کنش رسانه‌ای میکنه چه تأثیری رو و چگونه اصلا پیامی که داره تولید میکنه، نطقی که میکنه. من میرم یهو امروز درباره مثلا قطع شدن آب، گرون شدن بنزین، نان، هر چیزی صحبت میکنم، این در فرامتن همین مردمی که ما بهشون میگیم سواد رسانه‌ای داشته باش چگونه رمزگشایی میشه و چگونه فهمیده بشه. ما در همه سطوح و لایه‌ها، لایه رسانه، لایه مسئولین و لایه مردم ضرورت سواد رسانه‌ای جدی، یعنی اینطور نیست که من بگم من چون 26 سال 27 سال دارم در حوزه رسانه کار می‌کنم سواد رسانه‌ای دارم. نه، در موقعیت‌های مختلف جنگ 12 روزه، اتفاقات مختلفی که تو کشور افتاده نشون داده رسانه ما هم سواد رسانه‌ای ندارد. ساختمان در حال سوختن رو رسانه اصلی و جریان اصلی ما رو میاره و نمایش میده و بارها این رو نمایش میده. در سواد رسانه‌ای میگه رسانه‌ای که سواد رسانه‌ای داره فرامتن اون اتفاق رو باید بفهمه. من وقتی که آیا مثلا اسرائیل عقل نداشته که هیچ تصویری از خودش مخابره نمیکنه، میفهمه که در حوزه فهم رسانه‌ای مخاطب چه اتفاقی میفته، ولی من میام یهو این رو میارم. یعنی ما عقل نداشتیم، یعنی ما تدبیر نداشتیم، شاید حتی عمد داشتیم. ساختمان شیشه‌ای که به صورت زنده حتی نشون داده میشه بله. اینها و بعدش یعنی تور بازدید از این فضا و غیره. ببینید خب یعنی اینکه ما در این حد هم اون بالاخره ما اگر رسانمون اصلی ترین رسانه ما صدا و سیما باشه، اصلی ترین رسانمون در این حد بی سواده؟ بله. عجب. بله. من همین هفته گذشته یک کلاسی بودم، یک کلاسی داشتم، یک در واقع سخنرانی داشتم که 600 نفر توی این کلاس بودن. از همه سوال کردم شما بعد از دیدن تصویر سوختن ساختمان شیشه‌ای صدا و سیما چه حسی داشتید؟ حستون نسبت به این تصویر به شما چه چیزی رو منتقل کرد؟ آیا اقتدار داره منتقل میکنه به شما؟ آیا داره به شما در واقع مظلومیت منتقل میکنه؟ آیا داره ضعف منتقل، ترس منتقل میکنه؟ چی منتقل میکنه؟ ببینید سواد رسانه‌ای که میگیم حسی که در مخاطب برانگیخته میشه خیلی مهمه. من چه حسی رو دارم در موقعیت جنگ به مخاطبم مخابره میکنم؟ آیا او با دیدن این تصویر احساس میکنه، احساس آرامش داره؟ حتی احساس میکنه ما مظلوم واقع شدیم؟ چه حسی بهش دست میده؟ حتما حس ترس، حس از هم پاشیدگی بهش دست میده. ببینید خانم دکتر اجازه بدید یه ذره من با شما وارد یک بحثی بشم. این چیزی که شما دارید میگید که با دیدن آتش گرفتن یک ساختمان این حس به مخاطب انتقال پیدا میکنه، این دیگه فکر میکنم به عقل هر بچه‌ای برسه. به عقل کسی که داره اینو نشون میده چنین چیزی نمیرسه. ببینید ما اهداف خیلی واضحه که یه ساختمانی داره میسوزه، توی حمله همین اتفاق افتاده، اسرائیل هم زده، بعد ما داریم اینو به صورت زنده نشون میدیم و یه چیزی که خب به هر کی بگی آقا ساختمون داره میسوزه، حمله موشکی شده، این چه حسی بهت میده؟ ممکنه در همون اولین کلام بگه که من میترسم، یا این حس قدرت طرف مقابل رو داره به من القا میکنه. خب این که خیلی واضحه. چطور اون وقت ممکنه که یک چنین اتفاقی که این همه روش اومده تبلیغ شده، این همه منتشر شده اون تصویر، انقدر مغایر با یک نص صریح سواد رسانه باشه؟ این یعنی من دارم میگم که من به عنوان مخاطب این حرفو که از شما بشنوم جسارتا میگم نه، شما احتمالاً متوجه نمیشید. نمیشه که همه نفهمن شما بفهمید. نه اینطور نیست. ببینید برای همین مثال میزنم که در یک کلاس 600 نفره یا در یک همایش من وقتی این رو میپرسم اکثریت حسشون حس اقتدار نیست، حتی مظلومیت هم نیست. ببینید ما در حوزه رسانه وظیفه داریم که آگاه باشیم نسبت به اینکه بیرون پشت این دوربین
اون کسی که نشسته تو خونه داره چه فهمی میکنه ماجرا رو، آیا داره موضوع رو ببین ساعت. حالا من از یه جایی وارد بحث شدیم که نمیدونم اینجا اصلا چه فضایی رو رقم میزنه در ادامه بحث ما. ساعت ابتدایی حمله اسرائیل به ایران واکنش رسانه اصلی ما چی بوده؟ حالا رسانه‌های جریان اصلی دیگر ما، خبرگزاری‌ها و اینها، من وقتی که ساعت 3:30-4 میرم و میخوام مواجهه پیدا بکنم با این که خب این تصویر داره به من از یه اتفاقی باید خبر بده دیگه، یه ربان مشکی میبینم بالای صفحه نمایشم که برش هم داشتن سریع همین دیگه. خطای راهبر من میگم این که میگم شما بعد ما بعدن وقتی میگه که به من فلان مسئولین ما میگن که مسئولین رسانه ما میگن فلان مقام مسئول یا سردار یا مسئول نظامی به ما از شب گفته بود، یعنی من چند ساعت فرصت داشتم فکر بکنم که اگر این اتفاق افتاد من قرار ربان مشکی بزنم، قرار مشکی بپوشه مجری من، قرار ادبیات هم چگونه باشه، اون ضرباهنگی که قرار هدایت بکنه این ماجرا رو قرار چگونه باشه. ببین شما وقتی که ما از رسانه صحبت می‌کنیم الان داریم از دقایق و ثانیه‌ها و ساعت‌های طلایی صحبت می‌کنیم. اگر همون رویه، من سوال می‌کنم از شما چون شما به هر حال در این فضا یعنی بیگانه با فضا نیستین، من از شما سوال می‌کنم اگر همون ربان مشکی و اون همون ضرباهنگ غم‌انگیز و در واقع غافلگیرواری که ما داشتیم در حوزه رسانه پیش میرفت چه اتفاقی میافتاد؟ مثلا ما میگفتیم که یک تجمع یا یک راهپیمایی هست مردم تشریف بیارین، چگونه اصلا ما احساس اقتدار میکردیم؟ ما مقتدر داستان، ببین بحث روایت ها، ما همه فضایی که امروز باش درگیریم موضوع روایته. من دارم چی روایت میکنم؟ میخوام این رو بگم وقتی که همه میفهمن چه برجای دوقلو رو توی امریکا میزنن، میفهمه که باید یک حالت اقتداری در واقع خاص مخابره کنه، حالا با همه اون تشکیلات و در واقع سناریویی که داشت و دیگه حالا ازش میگذریم، تا یا آتش سوزی که 6 ماه توی کالیفرنیا ادامه پیدا میکنه، میفهمه که چه چیزی باید منتقل بکنه، تا همین جنگ و در واقع اتفاقاتی که میفته، میفهمه که هر یک فریم تصویری که مخابره میشه یک فهمی رو در مخاطب ایجاد میکنه که اون فهم اگر خطا منتقل بشه، من یک پاس گل بزرگ و جدی دادم به رسانه‌ای که اتفاقاً رسانه من نیست و به هر حال نسبت به منم هیچ تعهدی نداره. خب برجای دوقلو رو مثال زده. توی برجای دوقلو هم رسانه‌های آمریکایی خب نشون دادن اون صحنه رو بارها از زوایای مختلف. ببینید اونجا اونو چه نظری دارید در موردش؟ یعنی اونجا هم یه چنین صحنه‌ای نشون داد. من خودم جواب دادم. برجای دوقلو اصلا ببین شما یه موقع سناریو میسازی که برجای دوقلو اتفاق بیفتد چون میخواهی به یه منطقه‌ای در یک نقطه دیگری حمله بکنی که نیاز داری به این که افکار عمومی داخلی خودت رو مدیریت بکنی و مشروعیت ایجاد بکنی. ببین زدنمون، پس ما میریم و میزنیم. یه موقع هست اومدن تو رو زدن و تو قراره که به مخاطبت در واقع یه چیزی دیگه رو در منتقل بکنیم. کسی نمیگه که نباید حمله به صدا و سیما مثلا منتشر بشه یا منتقل بشه به مخاطب، اما این سطح از هیجان زده، این من دارم الان در وجه سواد رسانه‌ای برای رسانه صحبت میکنم، این وجه از هیجان زدگی برای اینکه من یک تصویری رو بارها و بارها و بارها، بار اول من منتشر کردم، ممکنه که در اون لحظه واقعا تدبیرم این بوده، این گونه بوده که همون رو هم وقتی که یه سازمانی تخلیه میکنه مجموعش رو، یعنی باید به این فکر کنه که اگر این اتفاق افتاد پلن A B C من چه چیزی باید باشه. ببین من اصلا بر اساس تجربه حداقل 26-7 سال کاری که در رسانه میکنم، شما اگر سناریوی اصلی و جایگزین و پشتیبان نداشته باشی، در همه مناسبت ها یه اتفاقی برات میفته از جنس غافلگیری های مفتضحانه. ما وقتی که یه موقع هست حالا باشه اصلا ما اون رو به تصویر کشیم، اما اگه تور بذاریم، خبرنگارهای خارجی رو ببریم یک در واقع همچین وضعیتی رو ببینن و هنوز اصرار داشته باشیم که اونجا
اتفاقی براش نیفته، یک اصلاحی نشه، یک ترمیمی نشه. حالا من از صدا و سیما شروع کردم، لایه‌های مثلا متنی تر و مکتوب ترش رو حالا شاید در رسانه‌های دیگه مثل خبرگزاری‌ها بشه بسیار زیاد مثال زد دربارش. میخوام بگم سواد رسانه اتفاقا اینجا خودش رو نشون میده. من میتوانم تشخیص بدم که آنچه که در موقعیت و وضعیت مخصوصاً در واقع خاص اتفاق میفته رو چگونه مدیریت بکنم. در همه این جنگ 12 روزه من به قاطعیت میتونم بگم فقط یک فرد داره سواد رسانه‌ای بوده در مجموعه حکمرانان ما و در مجموعه مسئولین ما، رهبر انقلاب. 3 تا ویدیو بیرون میاد و یک حضور شب عاشورا. اکت رسانه‌ایه، فهم رسانه‌ایه. لبخند شب عاشورا شما سراغ نداری، ولی اون شب اتفاقا من لبخند میزنم. یعنی میخوام بگم در لایه حکمران یه مفهوم و معنا رو داره، در لایه رسانه یک مفهوم و معنا رو داره، در لایه مردمی که حالا مواجه هم با این که ممکنه حکمرانه نداشته باشه سواد رسانه‌ای، رسانه‌ش هم سواد رسانه‌ای نداشته باشه. من الان میام یقه تو رو میگیرم میگم تو چرا سواد رسانه‌ای نداری؟ بارها در کلاس‌های مختلف اینا هم من میپرسن، میگن حالا من نفهمیدم چرا مثلا اون تصویر غلط اونجا مثلا فلان خبرگزاری یا فلان رسانه منتشر کرد، شما به من میگی منبع معتبر دیگه تو سواد رسانه‌ای. آقا منبع معتبر ما کجاه؟ 5 تا خبرگزاری، 6 تا خبرگزاری و صدا و سیما. اگه من رفتم رو همه اینا اشتباه کرده بودم. بنابراین میخوام بگم که سواد رسانه‌ای یه مجموعه در واقع اقدامات هم‌افزا، همراستا و مستمر دائمیه که یه کمی فراتر از این نگاه در واقع فانتزی زینت الایامی که حالا الان اختشاش شد بریم بدو این سواد رسانه مردم رو ارتقا بدیم و اینها هست. خیلی خوب. حالا بحث البته ناامید کننده برای من، چون حالا ما مهمونای مختلفی که اینجا میان و باشون گپ میزنیم، ما بیشتر اینجا داریم حول محور موضوع حکمرانی صحبت میکنیم در زمینه‌های مختلف. امشب میخوایم با شما درباره حکمرانی رسانه‌ای صحبت کنیم. این مطالبی که شما گفتید این نشون میده که ما اصلا چیزی به نام حکمرانی رسانه‌ای داریم، ما تعریف شده. ببین تعریف شده، ما تو تعریف کردن دستمون همیشه پره. میدانیم که مثلا حکمرانی رسانه‌ای چیز، نسبتش با مثلا جامعه مدنی، حد فاصلش با حکمران و مردم و اینکه چه نقشی رو باید به عنوان جامعه مدنی و در واقع در قالب و ساحت ایفای نقش حکمرانی رسانه‌ایش ایفا بکنه. اما ما در لایه‌هایی رسانمون رسانه نیست به مفهوم آنچه که باید باشه، یعنی رسانه منتقد، مطالبه گر، در عین حال ویترین و صدای مردم، در عین حال منعکس کننده در واقع صدای مسئولین و ایجاد کننده تعادل بین در واقع خواسته ها و کارکردها و غیره. ما بیشتر الان نگاهمون در واقع رسانه رو به بالاه، نه رو به مردم، و این شاید یکی از بزرگترین یا جدیترین نقاط ضعف حوزه حکمرانی رسانه‌ای ما. رو به بالا یعنی چی؟ یعنی ما نگاهمون به مسئولینه در حوزه رسانه‌ای. یعنی رسانه درست کردیم که اون خواسته های بالا دستی ها رو تأمین بکنه. ببین رسانه در همه جای دنیا بالاخره صدای یک نهاد، یه حزب، یه ارگان و غیره، اما خیلی از قالب نقش صدای مردمش خارج نمیشه. حداقل اون پوسته رو در واقع سعی میکنه که حفظ بکنه و مردم درش جا دارن. یعنی مردم پژواک صدای خودشون و انعکاس نیازها و مطالبات و نظام مسائل خودشون رو در رسانه میبینن. یکی از نقاط در واقع ضعف جدی، چون به هر حال من در حوزه رسانه هم تدریسش، هم در واقع آموزش خبرنگارش و هم ساحت مشاوره رسانه‌ای به مسئولین، در هر 3 تا ساحت که با هم دیگه شاید هیچ قرابتی نداشته باشن، این توصیه‌های هر کدوم اینها متفاوته، در فعالیت می‌کنم. اکثر بچه‌های خبرنگار ما دقیقاً میرسن به یک نقطه‌ای که میگن مردم کجای معادله ما قرار دارن، مردم کجا انعکاس پیدا میکنن در رسانه ما، من کجا از گرونی میتونم به صورت واقعی بگم، از اینکه نمیتونه بخره، از
تنفروشی کجا میتونم بگم، از در واقع فروش اعضای بدن برای تامین مخارج مثلا عمل فرزندم کجا میتونم بگم، از این که نقد دارم نسبت به حکمران، به فسادش، به نگاه قبیله‌ایش و غیره، اینو من کجا میتونم بگم. این الان ما جز مردمیم دیگه، در این جامعه داریم زندگی میکنیم. انعکاس این رو من تو رسانه نمیبینم. حکمرانی رسانه‌ای باید بتواند یک بالانسی برقرار بکند بین آنچه که مردم فهم میکنن، نظام مسائلشون هست، نیازهاشون هست. ببین آنچه که داره تجربه میکنه با آنچه که من در رسانه میگم تفاوتش زیاده. من دارم در رسانه به تصویر میکشم که با یارانه‌ای که واریز شده من رفتم خرید کردم، پول هم اضافه آوردم. منی که دارم این گزارش رو میبینم میگم کجا خرید کردی، چه شکلی خرید کرده. شما دارید میگید پس ما درباره رسانه حرف نمیزنیم. ما یه تعبیری داریم در علوم سیاسی و ارتباطات که رسانه رکن چهارم دموکراسی هست. بله. و خب اونجا رسانه یک تعریفی داره، یعنی بر اساس اون تعریف رسانه کارکردی داره. این چیزی که شما دارید میگید که دیگه اسمش رسانه نیست که. رسانه یعنی چی؟ ببینید نمیتونیم این اطلاق رو انقدر در واقع شارپ داشته باشیم، چون به هر حال رسانه ها دارن کار میکنن اون چیزی که فهم ما از منطق رسانه‌ای فعلی کشور خودمون هست و نمیتونیم بگیم اینها در هیچ کجا کارکرد نداشتن. اما کجا کارکرد داشتن؟ یعنی شما الان به عنوان یک متخصص رسانه که سالها دارید کار میکنید بخواید 5 تا عملکرد درست رسانه‌ای و حکمرانی درست رسانه‌ای در ایران رو مثال بزنید. ببینید مثلا ما در دوره کرونا رسانه هامون تقریبا میتونم بگم که عملکرد خوبی داشتن. به عنوان مثال دارم عرض می‌کنم. پس در حوزه آگاه سازی اتفاق خوبیه. در حوزه مقاومت تا یه جاهایی خوب کار کردن، اما از یه جایی به بعد خودشون ذبح مفهوم رو هم البته انجام دادن. حالا مقاومت رو تقلیل دادیم و ذبحش کردیم فقط به یک واژه در واقع و اتفاقات دلخراشه. الان ما سودان رو داریم، اتفاقات در نیجریه رو داریم. مثلا مقاومت فرازمانی، فرامکانی، فرادینیه. یعنی میتونه جورج فلوید توی آمریکا باشه، میتونه یه اتفاق توی اروپا باشه. بنابراین شما وقتی میای و یه دستاورد خودت رو، میخوام بگم یه جاهای موفقیت هم داریم، موفقیت رو میبریم توی لایه خودمون، اصلا ازش عبور میکنیم و با تاخت هم از روش عبور میکنیم. بحث حکمرانی رسانه‌ای، حالا این که ما رسانه داریم یا نداریم و غیره، نمیشه این اطلاق رو به این کلی و با این در واقع بیچارچوبی در واقع بگیم که نداریم یا داریم، اما حتما آنچه که داریم کامل نیست. و همونطور که اشاره کردم در خدمت حکمرانی سیاسی هست، اما خودش سیاست ساز نیست، خودش فرهنگ ساز نیست و این خودش یه نکته مهمه. یعنی در خدمت مقام مسئوله، پژواک صدا. یعنی ما وقتی که روشن میکنیم یک رسانه‌ای رو یا یک پیچ رادیویی رو میپیچونیم یا میریم یه خبرگزاری رو میبینیم، منتظر نیستیم یه گزارش بخونیم از مردم یا صدایی از مردم. ابزار قدرت دیگه. رسانه ابزار قدرت هست، اما بازی رو شما باید، بازی رسانه بازی حذف مردم نیست، بازی دادن مردم در میدان قدرت سیاسی هم هست. همون جوری که وقتی میخواد انتخابات بشه من میام مردم رو به تصویر میکشم، توی صف مرغ و گوشت و فلان جا هم باید این تصویر وجود داشته باشه، وگرنه من حتما به عنوان رسانه متهم میشم به این که دارم نگاه ابزاری یکسویه و مناسبتی به این مخاطب میکنم و اون مخاطب متهم شدیم دیگه. یعنی بله خب این هست دیگه. بله وقتی مثلا زمان انتخابات یه جوری رفتار میکنه، بعد از انتخابات یه جور دیگه رفتار مردم میکنه. مستمر باید در رسانه باشن و بدونن که صداشون اونجا داره منعکس میشه و این شاید یکی از تفاوت‌های جدی رسانه‌های
در واقع ما و رسانه هایی که ما بهشون میگیم ماند و معارض باشه، اون مردم نمایی هم میکنه. یعنی یه سری برنامه میذاره و تصور این که صدات رو زنگ بزنی اینجا من پخش میکنم رو القا میکنه. ولی ما حتی در القای این هم این توانمندی رو نداریم، چون که میگم بازی فضای رسانه، درک محیط رسانه چیزی فراتر از نگاه‌های محدود و بسته حالا حزبی، جریانی و حتی سیاسیه. یه سوالی که الان مطرح هست و حالا توی مسئله‌ای که شما بهش اشاره کردینم هست، با سال گذشته 15 مهر رادیو مقاومت شروع به فعالیت کرد. این که میگم عبور میکنه و ذبح میکنه. از 15 مهر تا اسفند ماه ما هر روز رادیو مقاومت از صبح تا ساعت 12 شب برنامه داشته در ژانرهای، در قالب‌های مختلف، حوزه زنان، حوزه در واقع هنر، همه ساحت‌های مقاومت رو بهش پرداخته. امسال ما در همون موقعیت و مناسبت هیچ اثری از رادیو مقاومت نمی‌بینیم. من یه تحقیقی در مورد شما کردم قبل از شروع برنامه و ظاهرا شما با مسئولین حکمرانی ما تو زمینه رسانه و اینها ارتباط دارید، مشاوره میدید بهشون و نزدیک هستید به اینا. اول اینکه تایید میکنید اینو، من سوال بعدیمو بعد در ادامه این ببینید یه بخشی از مسئولین که درک ضرورت در واقع ایجاد تغییر در حوزه فعالیت‌های رسانه‌ایشون رو درک میکنن، معمولا حالا این لطف رو دارن تو ساحت‌های مختلف خدمتشون هستیم برای اینکه مشاورت در جنس اینکه چه بگویید که در واقع فهم اجتماعی بهتری رو نسبت به برنامه‌ای که دارین اجرا میکنین. اما اینکه بگیم این یه گستردگی داره یا اطلاق کلی میشه بهش نسبت داد، نه، اما هر آن جایی که نیاز بوده و مراجعه بوده بله. خب بعد توی این مسئولینی که بهشون مشاوره میدید یا میشناسید یا مطالعه میکنید یا نگاهشون میکنید، رفتار رسانه‌ایشون رو توی حکمرانان ما، فکر میکنید که خود مسئولینی که طرف هستن با رسانه، با مردم و مردم به اونها نگاه میکنن، اینها آیا رسانه رو میفهمن؟ اینها سواد رسانه دارند اصلا اصولا؟ ببینید تجربه زیسته من در مواجهه با مسئولین، چه اونهایی که بهشون مستقیما کمک کردم و چه اونهایی که دورادور مشاهده کردم فعالیت‌های رسانه‌ایشون رو، یک وفاداری عجیب و غریبی نسبت به فهم سنتی خودشون از مسئله مردم و رسانه دارن. یعنی در عین اینکه میپذیرد که این گونه از فعالیت یا استخدام این واژه، به کارگیری این واژه بهش کمک میکنه، اما در نهایت یعنی مینویسه که همون کار رو بکنه، اما وقتی که پشت اون تریبون قرار میگیره کار دیگری میکنه. و وقتی که باهاش مواجه میشیم که خب چی شد، قرار بود بعد از مثلا ساعتها گفتگو اون درک مبتنی بر ذهنیت سنتی در لحظه کنشگری رسانه‌ایش بهش غلبه پیدا میکنه، یا ترس از مواجهه با مدیران ارشدش یک مقداری ممکنه این رو هم من حس کردم تأثیر داره. یعنی خودش رو دلش نمیخواد مواجه بکنه با سازمانش، با مدیر ارشدش، یا در واقع حتی افکار عمومی تو لایه‌های مثلا شاید حتی ایدئولوژیک. فلذا این فضا من میتونم این رو بگم که نسبتش با فعالیت یا کنشگری درست رسانه‌ای مسئولین ما، این نسبتشون با این نسبت مناسبی نیست و نسبت دقیقی نیست و برای همینم هست که پیام‌ها اکثرا توسط مسئولین ما به ضد خودش تبدیل میشه، مورد تمسخر در شبکه‌های اجتماعی گاهن قرار میگیره، روش جوک و لطیفه ساخته میشه، دستمایه طنز میشه تو شبکه‌های اجتماعی. نسل جوان و نوجوان که اصلاً ارتباطی نمیگیره، اصلا این مدل کنشگری رو نمیفهمه، یعنی احساس میکنه که او برای گزارش به مقام بالاترش از تریبون رسانه در مواجهه با مردم استفاده کرده که بیاد یه حرفی رو به مقام بالاترش بزنه و خیلی اینجا حالا دیگه مردم موضوعیتی ندارن و خیلی شاید صبوری گاهی میبینیم که در مصاحبه‌های مطبوعاتی یه معاون وزیری، یه وزیری صبوری لازم
لازم و در مواجهه حتی با خبرنگاری که داره صدای مردم در اون نشست نداره، مال اینه که اون نیومده اونجا که خیلی جواب بده، اون اومده اونجا که گزارش عمل کرده در واقع خودش رو به مقام بالاترش از تریبون در واقع رسانه بده. اومده کار خودش رو ببره جلو. برای همینه که به نتیجه نمیرسیم دیگه، یعنی یه نکته مهمیه، اومده کار خودش رو انجام بده. حکمرانی گزارشی، نمایشی، حکمرانی گزارشی آفت بزرگ حکمرانی در کشور ما هست. ما گزارش نمیدیم، ما اساساً گزارش میدهیم برای اینکه پروژه های انجام شده خودمون رو یا حتی انجام نشده ولی بازنمایی انجام شده در واقع پیدا کردنش رو هم به افکار عمومی یک کوچولو ولی به سایر رقبای خودمون، به سایر سازمان‌ها، به سایر مسئولین در واقع بگیم که ما داریم این کار رو می‌کنیم و مردم هم خیلی موضوعیتی نداره. یعنی چرا نداره؟ چون حکمران داریم که دارن برای خودشون تو رسانه خودشون یه کارهای رسانه‌ای میکنن برای خودشون، حالا مقابل رقیب سیاسیشون یا برای مقام بالادستیشون، و اصلا مردم هم اینجا هیچ تعریفی نشدن. اصلا مهم نیست که مردم چی میگن، اون پایین چه خبره، اینا دارن کار خودشون میکنن. من یه نکته عرض بکنم. و من فکر میکنم اصلا نگاه کنید مردم که حالا تعریفش خیلی تعریف گسترده‌ای میشه، من میام روی نسل جوان، نسل حالا پایینتر از جوان، نسل زد، اینا اصلا ارتباطی بین این نسل و مسئولین ما از زاویه رسانه برقرار هست یا اصلا قطع ارتباط؟ بریم یه نگاهی بکنیم به کشورهای دیگه. من این رو همیشه حالا با همین مسئولینی که باشون شاید در ارتباط هم بودم ببینیم که اونها چقدر گزارش میدن به مردم. مردم کجا رها میکنه حوزه حکمرانی در واقع سیاسی، اجتماعی، اقتصادی، فرهنگی رو؟ اونجایی که میبینه اون چیزی که من اومدم و دارم اعلام میکنم در قالب برنامه، آمار، ارقام، افق آینده، حتی با آنچه که دارم تجربه میکنم و زندگی میکنم فاصله داره. بنابراین میذاره کنار، میگه تو اصلا در ساحتی داری با من تو اصلا چیزی داری میگی که با اون چیزی که من دارم زندگی میکنم فرق میکنه. تو کشورهای دیگه مردم حرف نمیشنوند، مردم میبینند. به جای اینکه گوش بدن بیننده هستن. میبینه این خیابون آسفالت شده، میبینه اون بزرگراه ساخته شده، میبینه اتوبوس‌های شهری و میان بین شهری چه اتفاقی، تاکسی‌ها چه اتفاقی افتاده. این رو دارم. من نمیخوام بگم اونجا یک مدینه فاضله‌ای ها، اما میخوام بگم وقتی که داریم از حکمرانی صحبت میکنیم اونجایی میتونه موفق باشه که با دیده های ما و تجربه شده های ما به عنوان مردم جامعه، مردمی که تو خیابون داریم زیست میکنیم، میریم نونوایی، میریم در واقع خریدهای روزمره، بچه‌مو میبرم ثبت نام میکنم و غیره، اون تفاوتش وقتی با شعارهای حوزه حکمرانی من، با مصاحبه مطبوعاتی من زیاد باشه، میگه این چی میشه برای مردم؟ حس ناامیدی داره، کاهش سرمایه اجتماعی و بحث اعتماد عمومی. ببینیم حوزه اعتماد عمومی خیلی مهمه. حالا توی این جنگ 12 روزه خیلی از حکمرانان ما اومدن و گفتن که این احیا شده، اما باید حواسمون باشه حکمرانی باید این رو بدونه وقتی داریم از سرمایه اجتماعی صحبت میکنیم از یک فرایند مستمر داریم صحبت میکنیم، نه در یک نقطه‌ای من بگم که خب پس مردم اگر آمدن پس این مردم هستن. این مردم ممکنه که مسئله آب براشون اتفاق بیفته رفتار دیگه از خودش بروز بده، مسئله بنزین اتفاق بیفته بنابراین من باید همیشه این مردم رو در صدر ببینم و در صدر بهش توجه بکنم. خیلی شعاری میریم جلو، من یه ذره خودم نه اصلا شعاری نیست، اتفاقا ببین اینها آقای بیازار، اینها در حوزه حکمرانی جز لابدها و بایدها من و شما و حالا کسایی که تریبون داشتن. خیلی بحثمون داره خیلی آکادمیک شد. ما یعنی چی کار باید بکنه؟ من نسل جوانی که اصلا قطع ارتباطش با این چیزایی که شما دارید میگید و اینا رو هم نمیفهمه، فقط داره میبینه که رسانه داره یه چیزی میگه، یه گزارشی میده، یه عملکردی ارائه میده و یه چیزی هم داره میبینه، اینها با هم
تطابق نداره. من میخوام بگم گزارت اشتباه. می‌بینی چرا؟ چون اصلا اون جوون نمیبینه تو رو که ببینه تو داری گزارش میدی یا نه. خب این که دیگه بدتر که. خب نه، میخوام بگم که پس بنابراین نگیم که اون اصلا شما رو به عنوان مرجعی که بهت مراجعه بکن. ببین جوون کجا میره؟ جایی که میدونه میتونه بهش اعتماد بکنه. درسته؟ میتونه به من اعتماد بکنه به عنوان رسانه. خب کجای اون رسانم من؟ ارتباطش که دیگه کامل اگر قطعه. پس گزاره رو درست دال مرکزی، اون اصل ماجرا، اون هسته اصلی ماجرا اینه که میبینه با اون چیزی که من اینی که میگم زیست میکنه. اون پدریه که داره پشت تاکسی میشینه صبح میره نمیدونم اون راننده اسنپ و غیره، زیستش با اون چیزی که رادیوشو روشن کرده داره گوش میده و هم دیگه متفاوته. بله. متفاوته. اما جوون همون خونه اصلا مصرف رسانه‌ایش، اصلا مصرف رسانه‌ایش چیز دیگه ایه. من به عنوان حکمران کجای مصرف رسانه‌ای اونم؟ چون داریم درباره حکمرانی رسانه‌ای صحبت می‌کنیم. مثلا من نیستم. خب این که خیلی تصویر سیاهیه که. ببین سیاه نیست، تصویر واقعیه. ببین ما رنگ ندیم. تصویر واقعیمون سیاهه دیگه. نه میخوام بگم رنگ ندیم. من میگم که اصلا سیاه، سفید، سرخابی هر چیه. من نیستم. این که من نیستم حکمرانی رسانه‌ایه که اصلا توش نیستی. یعنی ما ته حکمرانی رسانه‌ایمون همین بیلبوردایی توی خیابونه که میگیم که کارگروه نسل زد اومده زده با ادبیات مثلا تینیجرها اومده یه بیلبورد. نسل زد میگه نسل زد. هنوز خب اصلا نمیدونه نسل زد چیه. این زد اون زد نیست. آره این زد اون زد نیست. خب این که اون نسل زد با جوک میسازه میخنده به این. خب این وضعیت اصلا وضعیت ببینید همه ما میدونیم این وضعیت مطلوب نیست. اونم که میاد این کارگروه و اون مشاور و اینها رو میذاره، اونم متوجه شده که انقطاع اتفاق افتاده بین حکمرانی در همه ساحت‌ها با نسل جوان و نوجوان ما. او دنبال یه نفریه که حالا اسم بیارم، او دنبال یه نفری مثل امیرحسین قیاسی بشینه براش تولید محتوا بکنه، برنامه بسازه، شوخی کنه، بخنده. حرف جدیش هم اتفاقا اگه میخواد بشنوه از همون لسه. شما نمیتونی با ادبیات آکادمیک، ایدئولوژیک، شعاری، آرمانگرایانه که حتی برای کسایی که آرمان رو متوجه میشن هم دیگه تو یه فاصله ای پیدا کردی در لایه حکمرانی، با آرمانی که روش در واقع بحث داریم، دربارش حرف میزنیم، شاید حتی دربارش جونمون رو هم بدیم، اون هم دیگه تو رو متوجه نمیشه یه جاهایی. این جوانه دنبال این نیست. چرا؟ چون اصلا مسئله اون بچه، مسئله اون جوان و نوجوان یه چیز دیگه است. امید به آینده برای اون یه مسئله دیگه است. اینکه کجای این وضعیت ایستاده و چگونه داره اصلا به این نگاه میشه، شغل این چی میشه. ببین من نمیخوام سیاه صحبت کنم به قول شما، نمیخوام حتی بگم این ولی میخوام بگم که ما حکمرانی رسانه حکمرانی نگاه واقع گرایان است. واقعی نگاه کن به جامعت. مسئله بچه من در مدرسه مسئله آموزش، مسئله پرورش، مسئله هویت چیه؟ اینو من باید بتونم پیدا بکنم. این بچه تو مدرسه چه اتفاقی داره برش میفته؟ پس اینکه یه ساحت روحانی و ملکوتی و قدسی ایجاد کنیم که کسی به آموزش و پرورش نزدیک نشود، کسی به امور مساجد نزدیک نشود، کسی مثلا به فلان جا، از تعیین هیچی در نمیاد. چون شما دیگه هیچی نمیتونی نقد کنی، از هیچ کس هم نمیتونی مطالبه بکنی که تو در حوزه فعالیت خودت آقای ستاد فلان، آقای مجمع فلان، بودجه هایی که رفته و اومده چه کردی برای این جوون و نوجوان؟ کجا؟ برای همین به قول حالا این بچه‌های در واقع چیز صورتی میاد، صورتی ها میان برای اینا جذاب میشن. کلی هم مؤلفه‌های غلط ممکنه تو ذهن این بچه از دین، از در واقع موضوعات مختلف ایجاد بشه. بنابراین میخوام بگم که این انقطاعه بعد به رسمیت اول ما قبول کنیم که انقطاعه. این چند هزار تا بچه‌ای که فریزشون کردیم توی ساحت خاص ما اینها رو آوردیم بالا، اینو ما لزوماً همه تلقی نکنیم. این کشور بزرگیه. این کشور به لحاظ مساحت جغرافیایی، به لحاظ فرهنگی، به لحاظ تنوعی که
افراد دارن تجسیس میکنن به جهت حجمهای رسانه‌ای که داره اتفاق میفته. مصرف رسانه‌ای، بنده سر کلاس پایه 6 بودم، همزمان با ژانویه نتفلیکس سریال آخرالزمانی اکران کرده، بچه و دانش آموز پایه 6 من داشته اون رو تماشا میکرده و سر کلاس سواد رسانه‌ای درباره صحبت میکرده. خب این نسبت رو شما ببرین بگین آقا اصلا معلم من، بچه، مادر من، پدر من، لایه حکمران من، وزیر فرهنگ و ارشاد من، تو اصلا میدونی این چیه که این بچه داره میبینه؟ نه نمیدونه، اصلا نمیدونه. خب اینا همش تایید همین گزاره‌ای که من عرض کردم. اینا نمیدونن، ارتباط کاملا قطع هست و رسانه‌ای که داره ذهن این بچه ما رو کنترل میکنه یا هدایت میکنه رسانه‌ای است که اصلا در اختیار ما نیست. اون جریان رسانه اصلی غرب که همه سبک زندگیش، همه ذهنش، همه حتی خواسته هاش، اما کنید نتانیاهوی سخنرانی داره که حتما دیدید که داره میگه که شبکه‌های اجتماعی جنگ افزار ما هستن. شبکه‌های اجتماعی میگه به جای اینکه اصلا به ایران حمله کنید براشون فیلم پخش کنید، فیلم هالیوودی پخش کنید. قشنگ اسم میاره، میگه اونجا میبینن این جوون ایرانی اونو میبینه، بعد میخواد اون تصویری که ما داریم بهش نشون میدیم، بعد اون تصویر رو نمیتونه بهش برسه، خودش میاد کاری که ما میخوایم میکنه. مرداک این رو گفته دیگه، امپراتوری‌های رسانه‌ای یه طرفش این آدم دیگه، او میگه که من برای چی بیام مثلا با بمب و موشک و اینها. زن در ایران هویت مثلا خانواده و مادر خانواده با دیدن مادر خانواده‌ای که من ترسیم میکنم باید اتفاق بیفته و او باید این انگاره، حالا این تصویر از زن تصویری باشه که من دارم و این اتفاق متاسفانه افتاده. این اتفاق و برای افتاده. همینه که رهبری نظام سالها قبل من گفته هر کی تو این حوزه کار بکنه حفظ خانواده، حفظ انقلاب اسلامی مهمتره و هر کی در این حوزه کار بکنه جهاد اکبر کرده. ببین چقدر موضوع مهمه. خب ما کاری کردیم بعد از ببین خب ما بی‌عملی فراوان داریم، هیچ ربطی هم به دولت‌های مختلف. ما کار کردیم، من الان به شما میگم ما خیلی کار کردیم ولی برای تولید گزارش کار کردیم. یعنی دقیقاً دوباره کاری که صورت گرفته احتمالاً الان ما بریم ببینیم که چه اتفاقاتی افتاده در مورد مثلا نهاد خانواده، ما با یک تعداد زیادی گزارش، انواع اقسام گزارش‌ها و فعالیت‌ها مواجه میشیم که باز اثرش در زندگی و اون چیزی که داره دیده میشه اصلا به چشم نمیاد به خاطر همون انقطاعه. نه ما دو سویه کار کردیم آقای بیازار. ما اومدیم در یه ساحت‌هایی مثلا گفتیم خانواده یعنی این، بعد توی سینما یا نمایش خانگی خانواده‌ای که تصویر می‌کنیم مثلا این نیست، اون خانواده جذاب‌تره. حالا هم افزا هم داره در غرب داره میسازه، میاد بهش پرداخته میشه. برای من جوون این خانواده کلیشه‌ای که توش نه تفریح معنی داره نه حتی عبادت کردن استانداردی، همه چیز اگزاژره و در واقع شارپ هی میخوره تو صورت من با یک کلیک حذفت میکنم، به راحتی حذفت میکنم. من میرم اونو نگاه میکنم، اون جذابه چون همه دارن میخندن تو، شادی‌های غلط و درست و همه چیش هم با هم دیگه درامیخته هست، زیباتره، همه احساس القای خوشحالی. میخوام بگم که ما یه بخشیش آمار و ارقام ارائه دادیم، یه بخشیش خودمون اقدامات غلطی هم که حالا حتی ولو داشتیم اینا رو هم خنثی کردیم و ضریب دادیم به اون تصویری که داره ساخته میشه. دقیقاً. حالا مثالی که اومد تو ذهن من، ما در مورد حجاب توی فیلمامون معمولاً اون کسی که با حجابه، اون خانومی که داره خدمتکاری میکنه، قشر ضعیف جامعه است، این رو اومدیم با حجاب نشون میدیم. ما همین الان دادگاهامون زنی که قتل کرده، مجرم، آدم کشته، جنایت کرده، اینو یه چادر سرش میکنیم، میبریم میذاریم تو دادگاه جلوی قاضی و این تصویر رو پخش میکنیم در حالی که اون زنه بیرون اصلا شاید کلا حجاب هم نداشته. این نشون میده که ما نه تنها حکمرانی رسانه‌ای نداریم به معنای درستش، اتفاقاً برعکس داریم عمل میکنیم. یعنی ما داریم تصویر رسانه‌ای که ارائه میدیم از یک زن با حجاب، یک زن فقیر، بدبخت، بیچاره، قاتل، مجرم، متهم. بعد از اون طرف انتظار داریم که اون نسل جوان و نوجوان ما که الان میخواد تحت تاثیر رسانه
ذهنش ساخته بشه نسبت به حجاب دید مثبتی پیدا کنه. ما می‌بینیم تو فیلم‌ها، تو همین تولیداتی که داره توی همین نظام حکمرانی خود ما اتفاق میفته، اون خانواده پولدار مرفه نمیدونم تحصیل کرده، خانواده‌ای که توش حجاب ندارن، توش مشروبات الکلی میخورن، توش کیف میکنن، اون طرف اون خانواده متدینه، خانواده فقیر با سطح سواد پایینه. ما به نظر میرسه یک وضع حکمرانی رسانه‌ای بیدر و پیکری داریم که از این بیدر و پیکری طرف مقابل ما که اتفاقاً ایده داره و اتفاقاً یک نقشه راه داره به بهترین شکل استفاده میکنه. این خیلی البته ببخشید بین کلامتون میام، چون من خیلی نمیتونم بگم همه این فرایند انقدر ساده است که ما بیدر و پیکریم، فکر نمی کنیم به این که انگاره مثلا نه من میخوام بگم که ما تعمدن هم گاهی کار میکنیم. خب این که بدتره. خب باشه اصلا چرا شما هی دارید؟ نه میخوام بگم که اینو در نظر بگیرین، انگاره پلیس، انگاره روحانی، انگاره فرد مذهبی. این انگاره که میگم همین تصویریه، همین باوری که من دارم آقا روحانی ها این گونه هستن، زنان چادری این گونه هستن، نمیدونم مأمور پلیس ما این گونه هست، فرد مذهبی ما. چقدر فیلم و سریال ما داریم که افراد تندرو بدون در واقع درک اجتماعی و منزجر کننده در تصویر افرادی هستند که مذهبی هستند، یا اینها رو در قالب طنز سخیف میکنیم باورهای مذهبی. شما نمیتونم من بپذیرم که این همه تولیدات به صورت مثلا پی در پی ما به این چون بی در پیکر بوده. نه، ما یه جایی تعمد داریم برای این که اتفاقاً قهرمان در واقع داستان یا اون شخص اصلی در یک داستان یک زنه که خانم دکتر محجبه است، ماشین خوب سوار میشه، زندگی خانوادگی خوبی داره، زن با تدبیریه نباشه. زن دومه زن اولیه که ناکارآمده و باعث میشه همسرش به یه زن دیگه ای بگیره و اون زن دیگه ای که میگیره برخلاف زن اولش که مثلا محجب است. میخوام بگم که همه اینها وقتی توی یه ظرف ریخته میشه بحث نفوذ در حوزه رسانه مطرح میشه و ما نمیتونیم بگیم که در حوزه رسانه مخصوصا آنچه که تصویر داره متبادر میکنه یا منتقل میکنه به مخاطب ما چیزی به نام نفوذ نداریم. حتما داریم. این عادی سازی و عادت سازی که داره در حوزه های فرهنگی و اجتماعی برای همین نسلی که حالا ما ازش دغدغه‌شو داریم درباره‌اش صحبت می‌کنیم. ما الان یه دونه تبلیغ دندون پزشکی داریم در رسانه‌مون پخش می‌کنیم. خانوم بازیگر به آقای در واقع بازیگر میگه ببین ظاهرش ساده است اما از نظر سواد رسانه‌ای من اگه بخوام تحلیلش بکنم این در لایه در واقع خودش حتما اثر فرهنگی داره. یک خانوم به یک آقا میگه بیا من تو رو ببرم دندون پزشکی، میبره دندون پزشکی، در فاصله نزدیک با اون میشینه و در واقع فضاییه که تو میتونی کارگردانی بکنی که دوتا آقا این نقش رو بازی بکنن. وقتی که ما داریم از عبور از یه سری ساحت‌ها در تریبون رسمی رسانه‌ایمون صحبت می‌کنیم، دیگه حالا مسیح علی نژاد نشسته اون طرف داره چه کار می‌کنه یا فلان کاراکتر داره چه کار می‌کنه، این دیگه ضریب دادن به اوناه. یعنی اینکه من دیگه میخوام همه بار نفوذ و در و پیکری و همه اینها بیعملی خودم و تشخیص آدم اشتباه گذاشتن سر امر فرهنگی رو همه اینها رو بندازم بگم یه نفر به نام مسیح علی نژاد او داره این کار رو میکنه و یک فضایی رو ایجاد بکنن. نه، هر کسی رو در حد ظرف خودش. این همه سال از پیروزی انقلاب اسلامی گذشته، فرمون آموزش پرورش در نهایت باید به سمتی میچرخیده که وقتی که از یک دختر میپرسی که اومدی ذیل زن زندگی آزادی داری میگی زن زندگی آزادی، به من بگو زن یعنی چی، بتونه تعریف بکنه، بتونه بگه آزادی یعنی چی. آقا اصلا این زندگی که تو داری میگی یعنی چی؟ سودان رو شما ببینید در یه قالب نزدیک به همین در واقع کارهای فعالیت‌های آزادی خواهانه یهو میتونه یک کشور رو ببره در لبه یه پرتگاه. اگر من فرمونم رو درست پیچونده بودم و چرخونده بودم، اینقدر این استرس ها با یه ساسی مانکن
تو حوزه فرهنگ نمی این اومد. فرمون رو ما، یعنی من وقتی از کلمه ما استفاده میکنم منظورم این نسل جوانیه که قراره که مخاطب برنامه ما باشه. ما چیکار باید بکنیم؟ آیا اصلا میتونیم این فرمون رو برگردونیم در حکمرانی رسانه؟ مشخصاً چیکار میشه که به نظر من میتونن بچه‌های جوون و نوجوان ما، من علیرغم اینکه خیلی القای این میشه که نمیشه به اینها امید داشت، به جهت سر و کله‌ای که میزنم با اینها، معتقدم که نسل بسیار باهوشی هستن و نسلی هستن که اگر ما به اینها توجه کنیم، ببین اینها تشنه چند تا فاکتورن. اولین نکته، جوانهای ما تشنه شنیده شدن و دیده شدنن. شما اصلاً به من بگین حتی در روز جوان، حتی در موقعیت روز دانش آموز، جوان و دانش آموز من کجاست؟ خب باز اینی پس من باید بگم اون طرفه. نه میخوام بگم شنیده شدنن یکی باید باشه که بشنوه. اگر اون نمیشنوه. ببین لایه حکمرانی فعلی ما دیر یا زود تغییر خواهد کرد و ما به سمت مدیرانی سن بالایی که دارن، هم سن بالایی که دارن، هم این که به هر حال وقتی شما خلاقانه مدیریت نمی کنی تا یه جایی ببین میتونی بری جلو. یعنی دیگه کسی این جنس از وزیر آموزش پرورش رو وقتی نوجوان من داره تو اینستاگرام وزیر آموزش پرورش فنلاندو میبینه که با دوچرخه با بچه‌ها داره میره به مدرسه، فهمش فکر میکنید که مثلا من معتقدم که این نظام حکمرانی با این شکل سنتی و با این شکل سختی که ارتباط حداقلی رو با مردم داره ناگزیر به تغییر و این تغییر اتفاق میفته. حداقل این تغییر اتفاق میفته. حالا به هر حال هم سن در واقع افراد بالا هست و هم این که ناگزیره. ببین بچه‌های نوجوان تحمیل میکنن، کما اینکه الان شما وقتی مدرسه میری وضعیت خودش رو به مدرسه تحمیل کرده. یعنی مدرسه نمیتونه اون کار سنتی، نگاه سنتی که با من داشته به عنوان یه دانش آموز. اینا البته نشانه بیدر و پیکریه باز. به هر حال وقتی شما من دیدم همین 2-3 روز اخیر وایرال شده از یه مدرسه دبستان دخترونه که بچه‌ها تو صف وایسادن و کلاه‌های پرچم جمهوری اسلامی روی سرشونه و مدیر دیجی آوردن و داره براشون یه موسیقی پلی میشه که تو اینستاگرام وایرال شده بوده. من اصلا روم نمیشه خودمون رو گوش بدم، بس که مثلا اون موسیقی سخیفه، اصلا مستهجنه. بچه‌ها حفظن اونو، همه حفظن. خب پس بیا یه قدم بریم عقب‌تر و مدیرشون داره تشویقشون میکنه. خب یه قدم برو مدرسه عقب‌تر. همیشه این رو من وقتی ساسیمان کم میاد میخونه، شما فکر میکنی که زلزله افتاده در حوزه فرهنگت، این بچه‌ها در همه حفظ میخونن اینو. پس اینو تو مدرسه که حفظ نکرده، این تو خونه پلی شده، این موسیقی گوش داده شده، انقدری که بچه مسلطه به لحظه ثانیه به ثانیهش. حالا این که مدرسه اقدام اشتباه میکنه که نمیتونه مدیریت کنه و این فضا پیش میاد و اینها، اون یه بحثه که این اصلا در جای دیگه تغییر حکمرانی بده که خیلی بدتر از این وضعیت میشه. نه میخوام بگم شما یه پله بیا عقب‌تر، یعنی تو خانواده در درجه اول. در درجه بعدی بله این بچه‌ها در نهایت نمیخوام بگم که این حکمرانی که اونها هم ممکنه که مثلا داشته باشه، چون بالاخره اینا مدیران آینده ما هستند. قرار نیستش که ما وقتی الان داریم از حکمرانی صحبت می‌کنیم انگار از یک گرده دوستان و خانواده‌هایی داریم صحبت می‌کنیم که 300-400 نفر همیشه هم هستن. تا همیشه که نیستن. نه خب بچه‌هاشون هستن. اینطور نیست. نسل جدید آقازاده ها به شدت توسط نسل جدید، ما نسلی بودیم که آقازاده ها رو احساس می‌کردیم باید به اینا احترام بذاریم، اما نسل جدید نوجوان ها اینجور اتفاقا اگر تو آقازاده بیمایه‌ای باشی، حالا من اصلا لفظ آقازاده رو کلا قبولش ندارم چون معتقدم این اصطلاحی که هست، نسل جدید اصلا به اون یعنی احساس می‌کنه که اصلا تو بیمایه یا آدم بی‌مقداری هستی اگر ویژگی‌های کاراکترهای شخصیتی خودت قوام یافته نباشه چون پدرت فلان. میخوام بگم اینا رو در نظر بگیری. اصلا قرار نیست با نگاه من و شما اونا زیست کنن. آیا خودش مایه‌ای داره؟ نگاه کنید، شما میگید ما در آینده دچار تغییراتی خواهیم شد در حکمرانی به دلایل مختلف که من فعلا همون دلیل سنی حکمرانمون رو دارم میگیرم از شما. و بعد همین که میگید از این دایره چند صد نفره که
خودشون هستن و بعد دامادشون و نمیدونم فرزندانشون اینا خارج میشه. چرا؟ چون نسل جدید اینها رو قبول دیگه نداره. مثل قبل که ممکن بود آقازاده تعریفی داشته باشه و نمیدونم یه جایگاهی داشته باشه توی مثلا افکار این بچه‌ها، الان دیگه اینو نداره. خب اون نسل جدیده که توی مدرسه داره تو دبستان ساسیمان کم میخونه، اون که خیلی بدتره که از اون چیزی که اون آقازاده شاید هست. خب اولا که ما نباید تعمیم جزء به کل بدیم. چند تا مدرسه ساسیمان کن گذاشته؟ من آماری ندارم. حکمرانی میخوایم حکمرانی فرهنگی کنیم، باید رو زمین علل ارز ببینیم چه اتفاقی داره میفته دیگه. نه اصلا میخوام بگم اصلا 5000 تا ما مدرسه داریم. ببین وقتی که ما یه چیزی رو نه خیلی باید حد اکثری ببینیم نه حد اقلی. بله یک تعداد قابل توجهی ممکنه که این آهنگ رو شنیده باشن، کما این که من میگم از همین مسئولین ما هم ممکنه حتی آهنگ رو شنیده باشن. همین مسئولین ما ممکنه که خیلی از ترانه‌های زمان در واقع شاه رو به اصطلاح گوش داده باشن و حفظ هم باشن. این نشون دهنده چیه؟ نشون دهنده اینه که اون آدم، ولی اینها هوش مصنوعی میدونن، سوادهای جدید رو بلدن، اصلا مدل زیستی اینها، حل مسئله ایشون من میخوام بگم من با حکمرانی اصلا ما باید بالاخره انقدر منفعل نباشیم و انقدر هم من معتقدم این بچه‌ها بچه‌های توانمندی ان، علی‌رغم این که و برای همینه که حالا این اگه شما تقلیلش ندی به این که شعار زده است، روح بیانیه گام دوم اصلا با ایناست. اصلا با من شما کاری نداره، با اون حکمران پیری که نشسته اصلا برخوش داره حکمرانی میکنه. گام دوم چه اتفاقی براش افتاد؟ گام دوم ستون فقراتش همین بچه‌ها. به جز همون گزارش هایی که تولید شد نه، و به جز اونجا همون داره میگه که نمایشی که تولید شد، گام دوم چی شد الان؟ یعنی نه در عمل اونا ماها بودیم دیگه. اون گام دومه رو این شوهای نمایشی و همایشی و بودجه بگیریم و ببریم و ما بودیم و اون نسله. این نسله من میگم وقتی که حکمران ارشد یک کشور میخواد 50 سال آینده رو ببینه و تو 50 سال آیندهش با من و شما و اون حکمران قبلیه کار نداره ها، میگه جوون بیا اینجا میخوام با تو حرف بزنم. پس چی؟ یعنی یه امیدی داره و یه اشرافی داره و یه من میگم حتی ادراکی داره از اینکه یه اتفاق تو اون حوزه میفته. من میخوام بگم من طرفدار پروپاگورس بچهای جوون و نوجوانم و معتقد هستم اینها به شدت باهوشن. ما اگه اینها رو بفهمیم و به اینها مجال بدیم، ما در زمانی که زیست می‌کردیم اگه میفهمیدیم یه نفر آقازاده است میگفتیم آقا به این نگیم برو اونور بشین. اما دیدم بچه‌هایی که میگن بابات هست که از خودت چه حرفی داری. این خیلی تفاوت روی که سوالم رو یه جور دیگه بپرسم. هی میافتیم تو همون خلاصه سیکل که من به جواب نمیرسم. نه شما من میخوام بگم نگاهتو به جوان و نوجوان تغییر بده. شما میگید که ما باید اینها رو ببینیم فلان. ما که نباید اینا رو ببینیم. کسی هم که باید ببینه اینا رو نمیبینه. نمیدونم اون مایی که شما میگید نمیدونم کیه. کی باید اینا رو ببینه؟ هی میگید ما باید اینا رو ببینیم، بهشون نمیدونم بها بدیم. کی باید ببینه؟ اگه بها ندی اون خودشون میکنه تو چشم شما آقای بیازار. یعنی تو نمیبینیش. اون بلده چی جوری خودش رو توی چشم مسئول بکنه که مجبورش بکنه که ببینتش. کما این که دیده که الان اون به فراست این افتاده که مسئول یا مشاور نسل زد بذاره. میدونی؟ این یعنی که من تو رو واداره که الان چرا ما این همه داریم اون مسئول یا اون مشاور نسل زدی که شما داری مثال میزنی آقای رئیس جمهور گذاشته، این باز جزو همون حکمرانی شعاری و نمایشی نمیشه؟ ببین یه پله بعد شما بری جلو، یه پله شما همین پله هم نداشتی تا قبل. نمیخوام بگم این خوبه ها، من میخوام بگم این که ما بپذیریم یه نسلی داریم که این نسل زده، ممکنه موسیقیش با من فرق بکنه، مصرف رسانه‌ایش با من فرق بکنه، این آدم لباس پوشیدنش با من فرق میکنه، مهارت حل مسئله‌ش هم با من فرق میکنه، دانشی که بلد هستم با من فرق میکنه، اصلا مدل درس خوندنش، مدل مواجهش با پدیده‌های اجتماعی با من فرق میکنه. ما نمیتونیم نسل آینده کشورمون رو، من نمیخوام شعاری نگاه بکنم، حتما اینها نیاز به تقویت شدن دارن، نیاز به دیده شدن، اما من به عنوان کسی که هم با اینها زیست کردم، هم در واقع دغدغه هاشون رو شنیدم، معتقد هستم این نسل
ایران رو به سمت وضعیت مطلوب‌تر و بهتر خواهد برد. حالا شما میگین چی جوری؟ من میگم این که این مایی که میگید کیه، این که باید اینها رو ببینه، همین که تو پذیرفتی که باید یه همچین، نمیگم اون خوبه ها، اونم فرمایشیه، بالاخره این آدم از کجا اومده، کی بده. الان میگن نخبه اینا آدم‌های، ولی نماینده کسی که ساسی مانکن گوش میدم هست اون جلسه، مثلا تو اون کارگروهه، یه آدمایی که ممکنه که مثلا طرفدار فلان مدل موسیقی یا پوشش باشن هم هست. اگه اونم آوردیم من میگم خب این اوکی، ما میتونیم برای هم. اما میخوام بگم که این بچه‌ها رو ما نباید بی‌ارزش بکنیم. این خطای استراتژیکه. حالا شما میگین که ممکنه که شعاری باشه یا هر چیزی، من میگم نه، این باور و یقین منه به این که این بچه‌ها آینده کشور ما هستن و این آینده توسط همینها، علیرغم این که ما فکر میکنیم یعنی به اینها برچسب‌های مختلف زده میشه، تو نمیتونی، تو در واقع توانمند نیستی، تو تنبلی، اینها ما رو از این مرحله عبور خواهند داد. من شنیدم، ولی جسارتا من باز فرمایشات شما رو دیگه اجازه بده که دیگه با هم به تفاهم شعاری میدونم. این که اینا آینده ما هستن و اینها که خب اینو همه میگن دیگه، اون مسئول پیرمرد ما نه نمیگم آینده، من میگم که امید ما به این هاست و ما باید، این که فایده نداره. یعنی من دنبال چه عصای مثلا موسایی هستی؟ شما به عنوان یک متخصص رسانه بگید که این نسل جوان ما که اصلا قطع هم از ارتباطش با حکمران توی رسانه، این چجوری بیاد بازی بکنه، چه شکلی میتونه بازی بکنه، چه شکلی میتونه تأثیر بذاره که به سمت اصلاح حکمرانی بره. بله اینا امید ما هستن، اینها آینده ما برای اینهاست. اینا نه من میخوام به شما اول اینه که دارم میگم آقای بیازار، یه نکته ای رو بگم. شما اول این بنده خدا رو از زیر برچسب در بیار. خود شما که اینجا روبروی من نشستی، درکت از مسئله نوجوان اینه که اینی که ساسی مانکن گوش داده آیا میتونن حکمرانی بکنن؟ میگم این برچسبه. ما نمیتونیم بگیم چون تو این مدل موسیقی رو چه موسیقی تولید کردی داری دستش که اون داره ساسی مانکن گوش میده. اون نکرده دیگه. من دارم میگم ما اون نکرده. خب اون کیه؟ اون یعنی ما، اون یعنی اون حکمران، اون هیچ کاری نکرده. خب و ما بعد یه مدتی با یک جمعیتی طرفیم که این جمعیت هیچی بلد نیست، اصلا بلد نیست که چی کار باید بکنه. کی میگه هیچی بلد نیست؟ این جامعه آماریت کجاه؟ نگاه کنید، حالا من الان میتونم سرچ کنم و به شما بگم. توی جلسه البته آمارش ارائه شد و من متاسفانه الان حضور ذهن ندارم دقیق بگم. وضعیتی که ما تو مدارس داریم، وضعیتی که ما تو دبستان ها داریم و توی راهنمایی و هر چقدر میاد بالاتر یه کمی پیچیده تر و سیاه تر هم میشه، این وضعیت واقعی جامعه ماست و حکمران ما هم اصلا اینا رو نمیبینه، یعنی اصلا اینا رو به حساب نمیاره و ما میخوایم ببینیم چی کار باید بکنیم توی رسانه که این بچه ها بتونن نظرشون رو اعمال بکنن و بتونن تغییر ایجاد بکنن. اینکه اون باید ما رو ببینه، حاکمیت، حکمران باید ما رو ببینه که تو شکی نیست، ولی خب نمیبینه و این بچه ها، این نسل جوان، این نوجوان، این همینجوری سرگردان داره هدایت میشه توسط حکمرانی رسانه‌ای. من میگم ناگزیر خواهد شد حکمران که او رو ببینند. اینها تمام هالیوود داره اینا رو هدایت میکنه. اینا رو که میدونیم هممون. خب میدونم. میگم پس ما هیچ راهی الان شما ندارید به ما بدید. من میگم این بچه ها راه خودشون رو پیدا میکنن، کما اینکه نسلی که انقلاب کرد هم راه خودش رو پیدا کرد، همونایی هم که تو جنگ بودن هم راهشون رو. ببین این شعاری نیست، اینا زیسته های من نمیدونم چرا به زیسته هامون میگی شعار شما. من میگم این بچه ها راه خودشون رو پیدا خواهند کرد و یاد خواهند گرفت که با تفاوت عقیده هایی که دارن در کنار همدیگه زیست بهتری بکنن. الان شما در مدارس وضعیت انقدر بد نیست که اگه یه بچه‌ای بره تو صف نماز وایسه اون یکی هم اصلا اعتقادی نداشته باشه، این دوتا با همدیگه گفتگو میکنن و زیست دارن. تو دنیای آدم بزرگا با همدیگه زد و خورد دارن که تو چرا این شکلی هستی، پس تو فلانی، دو قطبیه ایجاد شده. نمیگم در اون لایه هم نیستا،
اما میخوام بگم اون بچه ها فهمشون از همدیگه متفاوت از فهم ما. من به شدت معتقد هستم شما تا صبح بگی این شعاریه، معتقد هستم این بچه ها راهشون رو پیدا میکنن، حکمران رو موظف خواهند کرد، همین بچه بیاد کنکوری بشه، دانشگاهی بشه و غیره، به جهت تخصص هاشون، به جهت صلاحیت هاشون دیده خواهند شد، چون کشور نیاز داره به تخصص های اینا، نیاز داره به همین. الان شما بریم ببینید در بسیاری از همین فضاهای رسانه‌ای جدید کسایی که دارن تولید محتوا میکنن همین بچهای همین نسلن. چرا؟ چون نسل ماها اصلا نمیفهمه این داره چجوری تولید محتوا میکنه. اصلا مهارتی که اون بلده رو من بلد نیستم. قرار نیست یه اتفاق انقلابگونه عجیب و غریب بیفته. مهارت او بر مهارت من غلبه میکنه. توانمندی او، این پایداریش یا این وفاداریش به گفتگو کردن، حل تنازعاتش، به غیر از این مدل هایی که ما بلدیم، اینها همه بالاخره میره جلو. من در همین رسانه های خودمون، این چند تا رسانه‌ای که حداقل خودم باشون درگیر هستم، سیستم حکمرانی به سلیقه تولید محتوای اینها برای اینستاگرام، برای فضاهای مختلف حتی رسمیشون تن داده. چرا؟ چون اون خلاق تره. مدیر رسانه یه آدم ممکنه که در واقع همه آدمای استخون خورد کرده به قول خودشون و به نظر من گاهی شاید ناکاربلد، مجبور میشه به خاطر اینکه کاربلد نیست، تو اون سیستم سنتی اومده بالا و حکمرانی به قول شما رسانه‌ای او رو رسونده به یه درجه‌ای، به هوش و نبوغ و خلاقیت و توانمندی و مهارتی که این بلده تمکین بکنه. این یعنی چی؟ من جای خودم رو دارم تو حکمرانی رسانه‌ای پیدا میکنم. پس بنابراین دنبال من نمیگم انقلاب قراره بشه، این بچه‌ها قراره برن حق همه رو بگیرن، قراره برن شیشه نه، اینها با کاری که ارائه خواهند داد، با چیزی که بلد خواهند بود، خانوم‌های در واقع نسل جدید با مدل جدید مواجهشون با موضوعات حوزه زنان میتونن خیلی حرف بزنن، حرف داشته باشن برای گفتن، چون با دانش آموزها کار کردن و در واقع باشون کلنجار رفتن. معتقد هستم که اتفاقا اینها میتونن یه اتفاقی رو رقم بزنن که از جنس مهارت و از جنس پیشرفت دادن ایرانه و میتونه یه تحولی رو ایجاد بکنه. دیگه اونجا تو اگه آقازاده هم باشی، مهارت ها رو بلد نباشی، خدا حافظ، کسی به تو وفادار نیست. اصلا تو اون تیم هم باشی خود احساس ناکارآمدی میکنی، چون بچه اون آقازاده هم بالاخره از مریخ که نمیاد. میخوام بگم از این زاویه بهش نگاه بکنی و به شدت تاکید دارم میکنم برچسب به بچهای در واقع کشورمون نباید بزنیم. این باعث میشه اینها هیچ انگیزه پیدا نکنن برای اینکه به پیش برن. حالا این برچسب ساسی مانکن گوش کردن نشان دهنده ناکارآمدیه، یا ممکنه این باشه که شما چون این مدلی فکر میکنین پس خیلی آدم‌های بدی هستین. نه، همونها در نظر رهبر این مملکت که من میگم حکمران ارشد هست، در بیانیه مال 50 سال 40 سال آینده اصلا با من و شما کاری نداره، میگه بیا اینجا داداش اینا رو بردار، این بارو رو زمین بردار. او فهمش از ما خیلی کارشناسی تر و فنی تره. خانم دکتر نصیری، شما اگر از این ترمینال شیشه‌ای ما برید بیرون بعد از این برنامه، چه چیزی رو تغییر میدید یا چه کاری میکنید در راستای اینکه نظام حکمرانی ما در رسانه رو به اصلاح و بهبود بره؟ یعنی این انتقادهایی که بهش وارد کردیم، این گپ و گفتی که داشتیم و این باز من از تعبیر بیدر و پیکری، چون من برداشتم از حرفهای شما این بود که ما در نظام حکمرانی رسانمون یک حکمرانی بیدر و پیکر داریم. شلخته واژه بهتری. شلخته، حالا واژه تلطیف شده شه. شما به عنوان یک استاد رسانه و یک متخصص رسانه چی کار میکنید از اینجا که رفتید بیرون که این شلختگی رفع بشه یا بریم به سمت رفع این شلختگی و بیدر و پیکری؟ من حالا چون اساسا معتقدم که مجری سوال میپرسه، مهمان میتونه یه جواب دیگه بده، الان در همین راسته یک پاسخی میخوام بدم که فکر میکنم اون یکی از اصلهای مهمی هست که باید در حوزه رسانه ما بهش توجه بشه و اگه توجه نشه رسانه برای خودش داره کار میکنه و مرجعیت خودش رو در افکار عمومی نخواهد داشت. زنده کردن مردم در رسانه و
انعکاس یا پژواک پیدا کردن مسئله مردم در رسانه. ببین مردم الان در رسانه نیستن، مسئله مردم هم در رسانه نیست، مسئله حکمران در رسانه هست. یعنی همونطور که اشاره کردم حکمران جایگاه داره در حوزه رسانه، حرف میزنه، مطالبش پخش میشه، دیده میشه. مردم کجا مسئلهشون رو به حکمران باید بگن؟ باز از طریق رسانه، چون ما معتقدیم این یک در واقع رکن مهم جامعه مدنی هست و باید در واقع اون نقش خودش رو ایفا بکنه. پس بنابراین اگر من قرار باشه امروز در حوزه رسانه یک کاری رو انجام بدم، اولین کار اینه که یا یک رسانه مردمی به مفهوم پژواک صدای مردم ایجاد بکنم که مختص، یا یک بخش‌های مردمی رو از صدا و سیما تا خبرگزاری ها برای چرا اینکه نکردید تا حالا؟ اینکه خیلی کار ساده ایه. یه رسانه همین کاره. نه خب انقدر یعنی کار یه رسانه مردمی این نظام حکمرانی نه اصلاح از این شلخته رو اصلاح می‌کنی؟ نه ببین من اصلا در پاسخ به شلختگی رسانه‌ای الان این رو نگفتم، چون اگه اونجوری باشه حتما میگم که ژنرال میشونم سر رسانه به جای در واقع افرادی که صلاحیت ندارن، یعنی افرادی که در این حوزه فهم مسئله رسانه رو دارن و رسانه براشون دستمایه کارهای جناحی و حزبی و باندی و خانوادگیشون نیست. این خیلی نکته مهمیه. حتما اگر بخوام اون مدلی صحبت کنم میگم که این کار رو میکنم. آدم هایی که این کار هستن، آدم هایی که دلسوز هستن. چرا اون مدلی صحبت نمی‌کنید؟ چون میخوام بگم مسئله رسانه ما الان اینه که مردم توش نیستن. اون هم یه بخش جدی هست. این یک شاید اگه یه آدم با دغدغه رأس رسانه بشینه میفهمه که مردم کجای رسانه من هستن، کجا داره صداشون شنیده میشه و کجا من دارم بهشون خدمات میدم. به جای اینکه زنگ بزنه BBC تو نوبت شما مسئلهشو بگه، زنگ بزنه به من بگه، زنگ بزنه از من مسئلهش رو یعنی شما مطالبه بکنه. اینه که یک رسانه مردمی به راه بندازید؟ نه این یعنی نیست. ما همه این شکاف مردم در ببین نه دیگه، ببین چون ما تو رسانه کار میکنیم، اینی که شما میگی ما بهش تو رسانه میگیم که تکنیکای مغالطه که نمیخوایم بکنیم. میدونید که ما خودمون تو رسانه کار میکنیم. آره همون دیگه، چون شما هم تو رسانه داری کار میکنی میخوام بگم این نیست. ببین شما داری تعبیر میکنی. حتما مخاطبی که میخواد این برنامه رو ببینه و میخواد یه چیزی بالاتر از شعار و اینها گیرش بیاد. این شعار نیست بابا. من مخاطب تو خیابون الان منو میبینه. شما به عنوان مشاور که گفتید مشاوره میدید به حکمرانان رسانه‌ای ما، به خیلی از مسئولین و اینها. نه اینا رو که نگفتم، ولی حالا شما خدا به داد اون برسه. خب شما به عنوان اون شخص و حداقل اینکه استاد رسانه هستید، دارید تدریس میکنید، دارید دوره برگزار میکنید یا شبیه به این، خب یه راهی بذارید جلوی پای مخاطبی که داره این برنامه رو میبینه و میخواد یه کاری بکنه. من فعال رسانه‌ای دارم، من این در میرم بیرون دیگه. خب من فعال رسانه‌ای قراره برم حکمرانی رسانه‌ای اصلاح بکنم دیگه. قرار نیستش که جلو پای مخاطب چرا بر راهی بذارم؟ من جلو نه اصلا میگم من در حالت آرمانی اگر بتوانم کاری بکنم در امر رسانه، که امروز اون رسالت خودم و آگاه سازی مخاطبه قرار دادم. این مخاطبه همه گروه های مخاطب هست. اما اگه زورم برسه، یعنی به من بگن شما مسئول ساماندهی به بخش رسانه‌ای در کشور هستی، اولین کاری که میکنم حتما مسئولان رسانه‌ایمون رو افراد این کاره میذارم. این خیلی مهمه. یعنی اون فرد فهم حد اکثری از رسانه رو باید داشته باشه. یکی از مشکلاتمون اینه که و فهمش فهم جریانی نباشه. ببین خیلی مهمه. این که شما من یه سوال تو پرانتز بپرسم، شما توی این مسئولینی که ما الان داریم کسی رو میشناسید با این مشخصات الان وجود داشته باشه که فهم حد اکثری از رسانه داشته باشه؟ مسئول چرا باید باشه؟ این همه دانش آموخته حوزه رسانه داریم. این همه وضعیت فعلی الان صحبت میکنم. همونها رو دارم میگم. نه کسانی که الان دارن حکمرانی مسئول رسانه هستن. ما که الان تأثیری نداره تو این حکمرانی. نه من نمیگم کسی که تو دانشگاهه آقای بیازار. دانش آموخته این کسی که ببین ما افراد بسیار زیادی رو داریم که هم تجربه
قابل توجه رسانه‌ای دارن، هم فهم جهانی از رسانه دارن، هم فهم بومی از رسانه دارن، هم فهم از واقعیت مردم دارن. تأثیری هم دارن اینا تو فضای رسانه؟ اساساً تو رسانه این افراد به بازی گرفته نمیشن. ماها امثال مثلا بنده یا حالا دوستان دیگه خودمون رو به زور در فضای رسانه جا میدهیم. نماینده اون جمع. من نمیگم من نماینده اون جمعم، چون اصلا آخه نمیشه که شما البته میتونی بگی من نماینده همه خبرنگاران مثلا آزادیخواه جهانم. من میخوام نماینده اون دانش آموخته هایی من میخوام بگم آدم‌های دقیق و نخبه فراوانی داریم که عملیاتی و اجرایی رسانه را میفهمن. میدونه اگه جنگ دوازده من یه همچین ادعایی ندارم، ولی تمام تلاشم در این نه. خب شما نقشی میتونید دیفاع بکنید، شما تأثیری میتونید بذارید در حکمرانی رسانه‌ای ما؟ حداقل فکر می‌کنم با آموزش ها و با یک سری در واقع کارهایی که تو ساحت‌های کمک به حکمرانی، نه حکمرانی رسانه‌ای، حکمرانی در ساحت‌های نظامی، سیاسی، اقتصادی، سعی می‌کنم که این رو داشته باشم. اما همونطوری که یعنی این سوال خیلی سوال غیر دقیقیه، چون شما از فرد، البته من معتقد همچنان هستم که فرد تاثیر خودش رو داره، اما این نظام رسانه‌ای چون مبتنی بر اتفاقات قومی قبیله‌ای و باندی و در واقع جریانی داره میره جلو، خیلی اینجوری نیست که یعنی مگه اینکه من یک عصای در واقع جادویی داشته باشم و بتونم این کار رو بکنم. خب من بذار دوباره برم توی مصداق. الان مثلا صدا و سیمای ما اینها آیا توسط همین دانش آموخته ها اداره نشدن؟ ما مثلا دانشگاه امام صادق رو داریم که وظیفش اصولا این بوده که کارویژش این بوده که حکمران تربیت بکنه در عرصه‌های مختلف. این رو تو همه جای دنیا هم داریم، کشورهای مختلف دانشگاه‌هایی دارند که اونها دارن حکمران تربیت میکنن برای حکمرانی آینده کشورشون. خب ما دانشگاه امام صادق رو داشتیم. خب همونها اومدن و الان مثلا صدا و سیمای فعلی، خب دانشگاه امام صادق به صدا و سیما خودش دانشگاه داره. دانشگاه بهتر، این همه دانشگاه خبر داریم، دانشکده خبر زیر نظر خبرگزاری، دانشگاه صدا و سیما. خب اینها وظیفهشون همین بوده. شما راهی که دارید ارائه میدید که اینها رو به کار بگیریم، مگه اینها به کار گرفته نشدن؟ صدا و سیما جزء سازمان‌هایی بوده که طی سال‌های گذشته ریزش نیروی متخصصش زیاد بوده. بسیاری از دوستان و همکاران رسانه‌ای حرفه‌ای ما، ببینید تأکید می‌کنم روی حرفه‌ای، این حرفه‌ای یعنی هم کارو بلده، هم دانششو داره، هم فهمشو داره، هم دلسوزیشو داره، هم تقواشو داره، همه مجموعه شرایطو داره. اینها در دامنه تاثیرگذاری تو صدا و سیما به کار گرفته نشدن، چه بسا کنار گذاشته شدن، چه بسا مورد انگ و تهمت هم قرار گرفتن. این که میگم صدا و سیما جاهای دیگه هم همینه ها، یعنی بحث خبرگزاری هامون هم همین هست. اما چون شما میگی صدا و سیما، بله بسیار نیروهای خوبی داشته در حوزه فنی، در حوزه محتوایی، در حوزه مدیریتی. اینها الان نیروهایی هستن که این مملکت براشون وقت صرف کرده، هزینه و انرژی صرف کرده، نیرو به جای اینکه در جای درست خودش قرار بگیره در ناکجا آباده. فردی میاد جای او قرار میگیره و در لایه‌های مختلف میاد قرار میگیره که واقعاً هم ترازی نداره. یعنی ما میگیم که شهید چمران میگه که تخصص و تعهد و تقوا و اینها، شما وقتی که نیروی اصلح داری، یعنی نیروی بهتر داری، نیروی کارآمدتر داری، خطای در واقع استراتژیک، اصلا من با حوزه های تقوا و تعهد و ایناش کاری ندارم، استراتژیک به لحاظ مدیریت استراتژیک، خطای شما یک آدم قوی رو بذاری کنار، آدم ضعیف‌تر رو بذاری. کجا این کارو میکنی؟ جایی که خودت قوی نباشی. وقتی برای چی میگم میرم اون مدیر ارشد باید مدیری باشه که لایه‌های میگن که شما وقتی که نگاه میکنی به یک گروهی، اگر اون گروه رهبری یا مدیریتش درست باشه، وقتی از بیرون نگاش میکنی نمیتونی تشخیص بدی کدوم اینا رئیسه. چرا؟ چون همه رو اون مدیر سعی میکنه توی سطح بالا انتخاب بکنه. هر کدوم اونها توانمندی بالقوه
مدیر ارشد شدن رو دارن. ما چقدر این رو داریم در فضای رسانه‌ایمون؟ همین الان ما میخوایم خبرنگار عادی پیدا بکنیم، باید بگردیم با ذره‌بین از گوشه کنار یه خبرنگاری رو پیدا بکنیم، چه برسه به مدیر، چه برسه به مثلا معاونت‌های مختلف. فلذا حتما اینطور هست که افراد کارآمد فراوانی در حوزه رسانه الان به کار گرفته نمیشن و افرادی که در واقع حالا به لحاظ سطح دانشی و غیره ولی مرتبط ترن، متصل ترن، اینها به کار گرفته میشن و برای همینه که شما میبینید تاثیرگذاری رسانه‌ای نداریم، مرجعیت رسانه‌ای نداریم. این که میگم پژواک صدای مردم در گذشته بالاخره یک تلاشی میشده برای اینکه گزارش‌های مردمی تهیه بشود. الان ما گزارش مردمی نداریم، چه در خبرگزاری چه در صدا و سیما و جاهای دیگه. چرا نداریم؟ چون ترس از مواجهه شدن، یعنی هر چیزی که میگیم مثل شما که الان میفرمایید این فضا خیلی سیاهه، احساس بکنیم یک سیاه نمایی داره اتفاق میفته. نه، این مسئله جامعه است و شما اگه مسئله جامعه رو نشنوی، سیاه خاکستریه هرچی هست اینیه که الان درش هستی، مسئول من و شما حکمران و فضای رسانه‌ای هست. پس شجاعت مواجهه هم نداریم با ماجرا و با محتواها. میخوام بگم که این فضا برای همینه که اون کسی که در رأس میشینه باید انقدر قدرتمند باشه که مدیران در واقع چیده شده در رسانه خودش رو هم آدم‌های قوی بذاره، نه ترسه از این که این الان سقفش قد فکریش هم من بالاتر، ممکنه که برای من خطر آفرین باشه. مدیر قوی، مدیر کاربلد هیچ وقت از توانمند بودن زیر مجموعش نباید بترسه. چون ما نداریم اون رو، اصلا این تجربه زیسته سالهای کار کردن ما هم هست. ترجیح میدیم آدم‌های در واقع مقداری حالا قابل کنترل تر یا مدیریت تری رو بیاریم برای اینکه حرف شنوی هم داشته باشن، حالا ممکن خلاقیت هم نداشته باشن. من تعمیم نمیدم، دوستان رسانه‌ای خوبی هم اونجا داریم، اما به هر حال این اتفاق افتاده. ما ریزش نیروی متعهد و متخصص رسانه‌ایمون اتفاق افتاده. خب این رو که بله دیگه، این رو ما همه فکر میکنم متفقیم روی این که نه خیلی ها متفق نیستن. نه من فکر نمی کنم که یعنی مدیره که حتما اینو قبول نداره، ولی اونایی هم که اومدن زیر مجموعه شدن اونا هم قبول ندارن. اون نمیگه که تو قوی تر از اون خودش هستی. اونها رو اگه بگذاریم کنار، خب دیگه اینا میشن شاکله رسانه دیگه. متفق هستیم که همین حلقه مفقودمون همین هست و خب ما اگر بخوایم این رو بشکنیم و بخوایم این رو تغییر بدیم، باید به یک نقشه راهی برسیم که من فکر میکنم این وظیفه شماست، یعنی وظیفه متخصص رسانه است که این رو بتونه طراحی بکنه و یک راهی رو بگذاره که ما بتونیم بگیم تا مثلا 10 سال آینده ما تغییرات ملموس میبینیم توی حکمرانی رسانه‌ایمون. ما الان که نگاه میکنیم، حداقل من الان که فکر میکنم، ما اتفاقا پسرفت هم کردیم، یعنی نسبت به سالهای قبل الان پیشرفتی نکردیم، پسرفت کردیم و هی این ارتباط رسانه‌مون با مردم و با نسل جوان قطع شده. حالا من یک سوال حاشیه‌ای بپرسم، شما فرزند دارید، فرزندتون الان مصرف کننده چه رسانه‌ایه؟ مصرف کننده صدا و سیما هم هست به صورت خیلی گزینشی، اگر برنامه‌ای رو مثلا، چون مثلا علاقه‌مند به مستنده، اما مثلا شبکه مستند رو میبینه، اتفاقا مستندهای تاریخی و سیاسی و اینها هم میبینه، اما قطعا مصرف فیلم و سریالش صدا و سیما نیست و اصلا نمیفهمه این فیلم. البته خب ما تولیدی هم واقعیت نداریم، ولی همونهایی هم که داره منتشر میشه با اون چیزی که داره میبینه از رسانه‌های دیگه متفاوت هست و اونها رو در واقع نمیپذیره. سریال ها و فیلم هایی که در محیط دوستانش معرفی میشه رو قطعا میبینه که اونها ساخت داخل نیست، قاعدتاً فضای یوتیوب رو استفاده میکنه در یک بخش هایی که مثلا میگم باز حوزه سرگرمیشه، مثل گردشگری و مثلا حوزه سفر و غیره. خیلی یوتیوبرایی که فعال هستن و اینها رو پیگیری میکنه، مشتریشونه، میبینه و تجربه زیسته هاشون براش مهمه. حالا توی این فضا به نظرم ما، حالا حداقل من به عنوان
مادر که سواد رسانه‌ای میده کمک کردم که توی این فضا بتونه بهترین ها رو پیدا بکنه و حداقل بفهمه که داره دنبال چی میگرده. یعنی هر که همینجوری هر چی پیش اومده نباشه، هدفمند باشه. ولی تأثیری داشته خیلی زیاد. حالا شاید من فکر میکنم که مدل مواجهه خیلی خوب مهمه که من مثلا از اگه کودکی مثلا همین برنامه شما رو ببینه و الان بشینه این برنامه ترمینال شیشه رو ببینه، متوجه میشیم ما چی گفتیم مثلا؟ از چه جهت؟ یعنی اصلا براش همه دغدغه هایی که الان اینجا من گفتم با یه زبان ساده تر همیشه با هم دیگه گفتگو چون داریم، در واقع شاید اگه اونو بیاریم با زبون مثلا یه نوجوان بهتون اینا رو بگه. خب پس کاش می آوردیمش. آره دیگه. حالا ان شاء الله دفعه بعد پس حتما ازشون دعوت کنیم بیان که کمی زبان رو ساده تر کنیم. آره حالا یه چاشنیای نسل آلفایی هم بهش اضافه میکنه و دیگه. آره دیگه شما، چون من با این بچه‌ها میگم سر کله میزنم، میدونم که اینا نسل متفاوت جذابی ان علارم، یعنی نباید ازشون ترسید. من دوست دارم رفتن تو فضاهاشون و تو محیطاشون. علیرغم میدونید چه ما کجا میترسیم؟ اونجایی که ایدئولوژیک خیلی میخوایم سفت و سخت نگاه کنیم، احساس میکنیم وای این داره باورامونو به چالش میکشه. نه، او اتفاقا میبینی که یه جایی که میخواد تصمیم گیری بکنه، تصمیم گیریش نزدیک کاملا به اون ایدئولوژی که باش تربیت شده است. خیلی این نتیجه حکمرانی رسانه‌ای ما نبوده احتمالاً. نه خیلی برای همین که ما تو این برنامه راجبش حرف زدیم احتمالاً چنین خروجی نباید داده باشه. اون حالا دلایل دیگه شاید داره. به هر حالا شاید برمیگرده به این که زیستش توی این فضاها بوده و تنفسش توی این فضاها بوده و برای همینه که میگم خانواده مهمه و تاکید کردم یه پله مدرسه برو عقب‌تر اون ساسی مانکنه رو ببینیم کجا داره گوش میده. نه اینکه ما فقط مداحی داریم گوش میدیم، ما نه اینکه اون ساسی مانکن اصلا نشنیده در عمرش، اما فهم این که ساسی مانکن داره مبتذل میخونه و این چیزی نیست که در راستای یه آدم مثلا خفن باحال مثلا یه نوجوان فهمیده باشه با ادبیات خودشون. این فهمه یه کمی سخت هست ایجاد کردنش، چون در تناقض با نظام ارزشی ممکنه دوستاش باشه، ممکنه اون چیزی که تو خانواده‌های مختلف داره میبینه. اما به نظرم میاد که این اتفاق میفته و حالا حداقل تجربه زیسته من، شاید لطف خدا هم بوده این اتفاق افتاده، اینجوری نیست که نشه. حتما هم بالاخره یه جاهایی هم ممکنه که تجربه هایی بخواد بکنه که اون تجربه ها میگم با مدل فکری ما متفاوت باشه. ترس و این نگاهیه که از گذشته به من منتقل شده، چون پدر من هم قطعا همین ترس ها رو نسبت به ماها که فرزند داشته و دقیقاً یک نگاه بسیار باز در عین حال مراقبتی داشته و ما خودمون فهمیدیم که اگر یه فضایی مهیا هست، ببین حکمرانی رسانه‌ای دقیقاً اینجا هم میتونید تجلیش رو شما ببینید. بله همه چیز هست، شما میتونید در بدترین شرایط بدترین محتواها رو هم ببینید، اما یه مؤلفه هایی که الحمدلله رب العالمین در نظام حکمرانی ما خیلی اتفاقا دوست ندارن تقویت بشه، مثلا یه چیزی مثل عزت نفسه. آدم با عزت نفس تو این سیستم حکمرانی زیر بار هر چیزی نمیره دیگه. همین اصطلاح کیف کش فلانی بشم این نمیشه دیگه. با این آدمه باید شمرده حرف زد. این آدمه به قول این تیکه های اینستاگرامی قیمتش در نمیاد، معلوم نمیشه، این قابل خرید و فروش نمیشه. ببین اینا با سیستم آموزش پرورش ما اصلا جور در نمیاد، با فرهنگ و ارشاد ما جور در نمیاد، با سیستم رسانه‌ای ما جور در نمیاد. اتفاقا تو اون سیستم رسانه‌ای داره به من میگه منفعتگرا باش، تو همین فیلم و سریال‌های نمایشخانگی خودمون منفعتگرا باش، برو جلو، حالا کارت هم یه جایی بعد قربانی هم گفتی اشکال نداره، مهم اینه که اون پوله بیاد. اما این که به چه قیمتیه، این چیزیه که به نظرم حالا هم خانواده حکمرانی فرهنگی تو خانواده میتونه تاثیرگذار باشه و هم باید حکمرانی در نهادهای مختلف در واقع حکمرانی هم، یعنی آموزه ها نیاز به ارتقا داره، نیاز به اصلا همون آموزه ها درسته، همونا رو شما زحمت بکشی دستکاریش نکنی، بی خود در واقع ذبحشون نکنی و دقیق منتقل بکنید، همونها رو درست و غیر در واقع اجباری و غیر شعاری. ببین این بچه ها، چون میگم باز این بچه ها اصلا شعار متنفرن. کما این که ما
دهه 60 هم الان اشعار دیگه متنفریم. همونی که گفتم در غرب، من دیگه دوست ندارم بشنوم، دوست دارم ببینم. دیگه دوست ندارم فعل ماضی مضارع و اینا. به من بگو داری انجام میدی اینو، باید این گونه بشود، کاش این گونه میشد، شما این گونه باشید. اینا اصلا دیگه برای حتی برای ما در واقع در 60 دیگه جذابیت داره. برای در واقع نسل جدید که اصلا جذابیت نداره. میگه رو زمین با هم حرف بزن. مدرسه به من بگو شیر قرار بوده به من بدی؟ در همه دولت ها هم هی اومدین گفتین شیر به دانش آموزان، توزیع شیره کو. این سوالیه که بچهای دانشجو همین عنصر ساده. میگه تو حرف زدی سال هاست، من 12 سال رفتم مدرسه، 12 سال گفتی بهت شیر میدیم ندادی. چیه تو رو میخواد باور کنه؟ میخوام بگم قرار نیست یه اتفاق عجیب غریبی بیفته، یه نفر بیاد یه چیزی تزریق بکنه. نه، تو حرف تو عملت با هم دیگه توی این شرایط با هم دیگه یکی نبوده. برای اینکه این فهمیده بشه حرف و عمل تو با هم دیگه یکی کن. خب این به نظرم نتیجه گیری خوبی بود و نتیجه گیری ساده‌ای بود و همین اتفاق اگه بیفته ما احتمالاً در خیلی از حوزه‌ها حکمرانیمون اصلاح میشه. خب این میره به سمت اینکه ما گزارش بده نباشیم دیگه، چون ما حکمرانیمون گزارش پایه و گزارش محوره. من مهم اینه که همونطور هم گفتم گزارشم برای من و شمای مردم نمیده، گزارش میدهم که یه قدرت نمایی، این همون بحثیه که نه اصلا قدرت نمایی بکنم در رقبام، بله، برای مسئول بالا دستم و غیره. خیلی مردم به قول معروف توی این معادله نیستن. خب خیلی متشکرم، خیلی ممنون. امیدوارم که نتیجه این بحث ها به اصلاح حکمرانی در عرصه‌های مختلف بیانجامه. ما واقعا اینجا داریم تلاش میکنیم که بیشتر بحث‌های چالشی بکنیم، گپ و گفت بکنیم، برای اینکه در حوزه‌های مختلف اولا یک نوری بتوانیم به اون تاریکی‌هایی که تو حکمرانی هست و هممون داریم می‌بینیم و امیدوار باشیم که این بحث‌ها بتونه به سمت اصلاح هدایت بکنه. آخرین جمله شما که اگر حرف و عمل یکی بشه، من به نظرم این میتونه یه جمله طلایی باشه و میتونه یه نتیجه خوب باشه از این بحث امروز ما که برای اصلاح نظام حکمرانیمون ساده ترین کار و ضروری ترین کار به نظر من همین اصلاح حرف و عمل هست و اگر این اتفاق بیفته احتمالاً مسیر بعدی خیلی مسیر راحت‌تر و سهل‌تری خواهد بود. خانم نصیری، ما اینجا یه نمادی داریم برای ترمینال شیشه‌ای که این یک لامپیه که من روشنشم میکنم و از مهمونامون میپرسیم که وقتی اینو میبینن چی به ذهنشون میرسه. والا این یه کمی شلختگی حوزه حکمرانی رو هم متبادر میکنه، در عین اینکه یک فهمی رو هم البته در خودش هست، یعنی همون مفهوم نمایی حوزه حکمرانی رو داره. یه شیر، یه طناب گره زده شده است، یه در واقع دو تا انگشتیه که حالا ما بهش میگیم علامت پیروزی و اینها، اما در قواره کلی در واقع فاقد اصالت معنایی مشخصه. حالا خیلی شاید دارم سخت میگمش، اما در اجزا هر کدومش یک مفهومی رو داره و هر کدومش یک کارکردی رو داره. اولش به حکمرانی اشاره کرد. بله دیگه، بله دارم همین رو میگم دیگه. حکمرانی هم همینطور هست، باید بتونه خروجی در نهایت یک فهم واحد از یک پدیده، حالا اینجا الان این شیء رو ما داریم صحبت میکنیم ولی اون میتونه پدیده اجتماعی یا هر چیزی باشه، متبادر بکنه. اما حکمرانی ما دقیقاً همینجوریه، یعنی شما از لامپ توقع شیر نداری، توقع کنف مثلا به عنوان طناب رو نداری، یا این در واقع نتیجه بله نتیجه داره، اما استراکچر
در واقع منسجم نداره، شلخته است یا شاید ما ازش این توقع رو نداریم. البته میگم باز این یه خلاقیتی توش هست یا یه جذابیت بصری رو داره، اما شاید تو حوزه حکمرانی همین خلاقیت و جذابیت نه اصلا نیست. اگر بودم باز خوب بود، میگفتیم حالا هر کدومش رو نگاه بکنیم یه چیزی میفهمیم ازش، یا هر کدوم اجزا رو به صورت تک به تک میتونیم یه فهمی رو ازش داشته باشیم، کما اینکه در کلیت اتفاقی نیفته. اما همین هم شاید نباشه، شاید یه ذره تلخ باشه اینی که دارم میگم. ولی بروندادش این چیزی که داریم میبینین شما همین 2 تا انگشته است، یعنی القای پیروزیه و اون چیزی که شارپ میشه و پررنگ میشه که حواس شما رو از این شلختگی معناییه یه جورایی پرت هم میکنه. یعنی شما الان هر کسی اینو ببینه اولین تمرکزش روی این 2 تا انگشته که خب این هم خودش یکی از اون قواعد هاست. اینه که کسی که میخواد اینو خاموش کنه میاد شیر رو ببنده در حالی که باید از اینجا خاموش کنه. این هم هست. خیلی متشکرم.